یا همون رنگ بک‌گراند باقی مانده. وقتی میخوایم میره اصلاح کنیم میریم روی ماسک راست کلیک کرده ریفاین ماسک انتخاب میکنیم و حالا همون قسمت هایی که ماسک رویش نامده یا رنگ بک‌گراند
و در چند قدم شما میتونید با استفاده از فوتوشاپ رنگ‌های عکس‌هایتان را و شکل گرافیک‌هایتان استفاده بکنید. اگر خواهان ویدیوهای بیشتر هستید لطفاً چینل ما رو سابسکرایب کنید و ما را دنبال کنید و همچنین اگر سوال یا پیشنهادی داشته باشین ما در خدمت هستیم. وقت شما خوش، موفق باشین.